امروز هم قصد داریم که بخش خبری 23 چهارشنبه 24 مرداد ما دروغ‌ها، خبرهای پوششی و اتفاقات عجیب و غریبی که رقم زدن راجع به گرانی میوه، مرغ، نمیدونم گرانی دارو و سایر مسائل مختلف و قیمت بلیط هواپیمایی که بخش خبری 23 به اون پرداخت. ولی خب عملاً ما میبینیم که دروغ‌های از این دست زیاد اتفاق میفته در بخش خبری 23 که امروز پشت پرده ها و اتفاقات عجیب و غریبش رو برای شما رو میکنیم و منتشر میکنیم. قبل از هر چیزی لطفاً کانال یوتیوبی برنامه پشت پرده رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و برای دوستان خودتون بفرستید. سعی میکنیم که در 20 دقیقه، حالا تا جایی که بتونیم، برنامه رو تحلیل بکنیم، چون خیلی از دوستان روی تایم ایراد گرفتن. حالا سعی میکنیم که خیلی جمع و جور، خیلی سریع همه این کار رو انجام بدیم که بتونیم اطلاعات مفیدی رو به شما بدیم که یکم دانش و اتفاقات پشت پرده رو باخبر شید. خب آغاز میکنیم بخش خبری امشب رو. ممنوعیت بکارگیری بازنشستگان، یک قدم دیگه تا اجرا. خب این خبر اولم خبر جالبی هستش. از موقعی که من طفل بودم، بچه بودم، طرح ممنوعیت بازنشستگان روی میز هیئت دولت و مجلس بود، ولی خب عملا رسیدگی نمیشد. الان ببینید میخوان خودشون برن فاضل آبزاده و آقازاده های خودشون رو بذارن روی کار. میگن خب حالا یه طرحی هم تصویب بکنیم دیگه، خودمون بودیم دیگه، 40 سال هم گذشته از سیستم، بچه‌هامون دیگه الان باید بیان سر کار. خیلی شیک و مجلسی میگیم خب باشه ما بریم بقیه بیان. به قول یک بنده خدایی که تحلیلگر مسائل سیاسی هم آقای محمد رضا باقری توییتی کرده و گفته که امروز قرار شورای نگهبان نظر نهاییشو درباره بکارگیری بازنشستگان بگه. خدا کنه که شرط و تبصره در کار نباشه. تا در ببینید شرط و تبصره همین هستش که میگن خب حالا طرف چون 2 تا شغل دولتی داشته، طرف نماینده بوده، فلان بوده، به کار نباشه دیگه. ولی مطمئن باشید که این قانونه که میاد همچین تبصره‌های لاکچری توش میذارن که اصلا شما نفهمید که از کجا خورید. بعد مثال هم زده، گفته که در سازمان صدا و سیما 170 تا معاون، مدیر کل و مدیر ارشد جای خودشون رو به جوان‌ترا بدن، 200 میلیارد در سال صرفه‌جویی میشه. یعنی اگر بشه یک اشتغال زایی هم صورت بگیره، خب طبیعتا این قضیه اتفاق میافته دیگه. و ای کاش این قانون برای یه سری فقها و یه سری افراد هم اتفاق میافتاد که اونها هم بازنشسته میشدن. طرف 90 و خورده ای سالشه و داره مدیریت میکنه، اونم جالبه. خب ببینید چی گفته. شورای نگهبان امروز با کلیت طرح اصلاح قانون منع بکارگیری بازنشستگان در همه افرادی که تو این جلسه هم بازنشستن، اینا میخوان با کلیت طرح موافقت بکنن. اینا مطمئن باشید اتفاق نمیفته. خب دستگاه‌ها موافقت کرد. اونطور که سخنگوی شورا گفته در بررسی این طرح فقط 2 سوال جزئی، یکی درباره رفع ایراد عبارتی و دومی هم مربوط به حوزه نیروهای مسلح باقی مونده که برای بررسی به مجلس ارسال میشه و بعد از اصلاحات مجلس و بله طی مراحل قانونی اجرایی میشه. فقط زورشون هم حالا به یه سری دولتی ها میرسه دیگه و به افراد مذهبی زورشون نمیرسه. خب از خزر تا بازار در همنشینی پاسداری ها. اولین موضوع مهمی که رئیس جمهور امروز در هیئت دولت مطرح کرد کنوانسیون نظام حقوقی خزر بود. آره امروز هم این بحث باز شد و آقای روحانی اومد صحبت کرد و گفتش که ما تو دریای خزر 17% میخوایم سهم بگیریم و از این صحبت ها که واقعا حالا برنامه پشت پرده خیلی زاویه میگیرن، میگن که آره این برنامه پشت پرده داره کاور میکنه دریای خزر. نه اینجوری نیست. ما چیزی که در قانون هست و چیزی که حق ملت هستش رو سعی میکنیم که پوشش خبری بدیم. امروز آقای روحانی مثل این که از قضا داره یه سری امتیازات رو هم میده و ببینیم چی میگه. آقای روحانی میگه فقط 30% مسائل حقوقی این دریا با کنوانسیون تازه امضا شده حل و فصل شده و مهمترین دستاوردش هم امنیتیه. همون جوری که اگه یادتون باشه ما در برنامه‌های قبلی پشت پرده گفتیم که این دستاورد و این جلسه و این کنوانسیونی که در باره دریای خزر بود کاملا امنیتی بود. اگه یادتون باشه و کسی که برنامه پشت پرده رو دنبال کرده باشه، ما گفتیم که اینها همه پلیتیک هستش و این همه سیاست هستش که رفتن یه طرحی با روسیه بستن که اگر امریکا بخواد ناواشو بیاره تو دریای خزر که از اون بعد شمالی بخواد به ایران حمله بکنه و این نوع خبرها خبر و حکایت از این داره که اتفاقا داره شرایط جنگی میشه در کشور، رفتن یه تفاهم‌نامه‌ای رو امضا کردن که توی اون تفاهم‌نامه نخواد کسی از دریای شمال وارد بشه. گوش بدید. دستاورد بسیار بزرگی داشتیم. توطئه آمریکایی‌ها و حتی ناتو این بود که
به ساحل آبهای خزر بیان. ما در این توافق ایجاد پایگاه نظامی کنار دریای خزر ببین هر موقع کلمه توطئه اومد بدونید دروغه. یعنی این پلیتیک رسانه است دیگه. چه توطئه‌ای مثلا فقط هم برای ایران این توطئه اتفاق میفته، برای سایر مثلا بقیه کشورها دریا ندارن، بقیه کشورها آب ندارن، بقیه کشورها منابع ندارن، فقط ایران داره که شما میگید توطئه. خب ممنوع کردیم. ما در این توافق شناورهای خارجی رو در دریای خزر ممنوع کردیم. توافق کردیم که مگه تا قبل از این نبوده؟ مگه تا قبل از این شناوران می اومدن تو دریای خزر؟ خب اگر می‌اومدن که فاجعه است. خب زمین هیچ کشوری علیه کشور ساحلی دیگر نمیتونه مورد بهره برداری قرار بگیره. مگه قبلا مورد بهره برداری قرار میگرفت؟ این یه سری کلمات کلیشه‌ای که واقعا جای سوال داره. در حالی که در کنوانسیون خزر حرفی از سهم بندی به میون نیامده. دقیقا همونی که ما در برنامه پشت پرده بهش اشاره کردیم و در تماس تلفنی که با سفروف که از اعضای مذاکره کننده صحبت کردیم گفتش که اصلا حرفی از سهم‌خواهی نشده بود. اما ببینیم سیاست و پروتکل کلی چی هستش. رئیس جمهور اعلام کرد همسایه‌های شمالی خزر تقسیم بندی بخشی از مسائل شمالی های این دریای خزر تونستن با هم توافق بکنن. یعنی همین روسیه‌ای که یه روزی حالا اون وقتی که شوروی سابق بود ادعا می‌کرد که دریای خزر بخش اعظمش مال او هست، همین روسیه به 17% این دریا اکتفا کرد. نکته جالبم به شما بگم که ببینید دریای خزر سمتش که سمت ایران هست نه منابع نفتی داره نه منابع آنچنان ماهیگیری داره و این چیزی که مسئولین میگن و من نمیگم و در کتاب ها و در منابع مختلف اومده. قسمت آذربایجان دریای خزر خیلی غنی‌تره و روسیه رو قسمت آذربایجان دست گذاشته. ولی خب حالا جالبه دیگه، میگه روسیه هم 17% از دریای خزر مال اونه. خب 20% بود، حالا 3% هم کم گرفته، مشکل خودشه. خب اون 3%ش احتمالاً از ایران میگیره. یعنی دریا رو در قسمت شمال بین خودش و بین قزاقستان و بین آذربایجان زیربستر رو چند سال پیش تقسیم کردن و توافق کردن سهم روسیه شد 17%. بنابراین شرایط اونا با توافق، ما در قسمت جنوب بین ما و ترکمنستان و آذربایجان هنوز مسائلی باقی مونده. البته پیشرفت‌های خوبی کردیم با آذربایجان. پس ببینید هنوز به صورت رسمی اعلام نشده که چند درصد از دریا و در چند درصد از دریای خزر ما است. اما خب اونجوری که در منابع اومده گفتم باید 50% از دریای خزر به حال برای ما باشه، اون که شوروی سابق بوده. حالا باید ببینیم که چه اتفاقاتی خواهد افتاد. اونجوری که میگن، حالا باید ببینیم که تفاهمات چجوری هستش. جان توافقات خوبی رو داشتیم و داریم عمل میکنیم، اما خب هنوز برخی از این مسائل حل نشده. یکی دیگه از موضوعات داغ صحبت‌های رئیس جمهور وضعیت بازار بود و نیازش به آرامش. آخ این تیک صحبتش یعنی آدم دوست داره یعنی آجر بزنه تو شیشه مانیتور بزنه بشکونه. یعنی دروغ میگه. تکی کلام من لاکچری. گوش بدید. آقای روحانی دلیل خرید و فروش نشدن ارز بین صادرکننده ها و وارد کننده ها رو هم اینطور تحلیل کرد. ما همین الان تو همین اول دولت با وزیر محترم نفت با رئیس بانک مرکزی صحبت کردیم. رئیس بانک مرکزی ما گله داره که در سامانه نیما مردم نمیخرن. ما ارز زیاد داریم نمیخرن. کجا زیاد دارید؟ مردم والا شیشه صرافی‌ها رو میخوام بیارم پایین. با چه خنده‌ای هم میگه. کجا والا ما که ندیدیم. اگه ما مردمیم ندیدیم. خب گفتم حالا یه ذره قیمت بیار پایین تا بخرن دیگه. حالا تقصیر خودت، قیمت رو بردی بالا، قیمت بیار پایین تا مردم بخرن. این خوبه، این خبر خوبی بود که من امروز هم از وزیر نفت شنیدم هم از رئیس بانک مرکزی شنیدم. میگه سامانه نیما ما عرضه میکنیم، وارد کننده تولید کننده نمیخرن. خب بله، خب ارزتون کجا شما ارائه دادید؟ نمیدونم چی بگم. خب یعنی ارز گرونه. گفتم خب راست میگم گرونه. خب بیار پایین‌تر. خب بیار پایین‌تر. شما باید دستور بدی به عنوان رئیس قوه مجریه. من مردم که نمیتونم دستور بدم. ما ارز که داریم، مشکل هم که نداریم. شما قیمت، البته ما خیلی مداخله نمی کنیم در این سامانه نیما. معمولا دو طرف تقاضا و عرض کنم که عرضه هست که همدیگر رو پیدا میکنن.
تقاضا و عرضه نیست. الان کشور به وضعیت بحران رسیده، قیمت ارز و دلار چندین برابر شده، دانشجوهایی که خارج از کشورن مشکلات ارزی دارن. شما میگی دخالت نمیکنن، پس شما چی کاری که دخالت نمیکنید؟ شما مگه نماینده مردم نیستید؟ مگه شما مردم بهتون رأی ندادن به عنوان رئیس جمهور، به عنوان رئیس قوه مجریه؟ البته نماینده مجلس که آب بردتشون، اونها باید بحث قانونگذاری بکنن، ولی شما که به عنوان رئیس جمهوری شما باید مشکلات رو حل بکنی. بعد میگی من دخالت نمیکنم. خب بله دیگه، دخالت نمیکنی، اتفاقات میفته. ولی حالا ما میتونیم کمک بکنیم به هر حال در این زمینه. مزنه ارز در بازار ثانویه به روایت ساکن طبقه 16 ساختمان شیشه میرداماد. الان وارد کنندگان وارد شدن، صادر کنندگان غیر نفتی هم وارد شدن. نرخ‌هایی که الان شکل گرفته برای وارد کننده ها خیلی قابل قبول نیست، بنابراین دارن میرن به سمت کاهش. خب مشخصه دیگه. خب چقدر کاهش؟ دلار و یورویی که 4200 بوده، 4000 تومان بوده، آیا برمیگره؟ خب طبیعتا برمیگره. من واقعا بعضی وقتی که این خبرها رو میبینم فکر میکنم مثلا در سوئیس این بارها گفتم مثلا انگار 23 اینا رو کنکاش نمیکنه، مثلا مسئول میاد یه طرفه حرف میزنه. و ما هم تایید میکنیم که خود صادر کننده ها باید متوجه بشن که با این قیمت ها نمیخرن، انشالله نرخاشون رو باید بیارن پایین. ما از خب صادر کننده وقتی میخواد بره یورو دلار رو از توی بازار 8000 تومان 10000 تومان پیدا کنه، خب طبیعتا نمیره پایین. از طرفی صادر کننده که آدم عادی نیستن، هم آقازاده و فاضل آبزادن، دور همید میگید نمیاریم پایین، از اونورم جنگرستان ایران میندازید. اولم گفتیم رو نرخ دخالت نمیکنیم، انشالله بازار خودش تصفیه خواهد. رو نرخ هم دخالت نمیکنه. چی بگم؟ پس کی دخالت بکنه؟ آیه روحانی میگه ما دخالت نمیکنیم، شما میگید دخالت نمیکنیم. ببینیم آیه شریعت مداری چی میگه. خب وزیر صنعت هم درباره پرداخت تفاوت نرخ ارز 4200 تومانی با نرخ ارز ثانویه برای واردات مواد اولیه و تجهیزات تولید اینطور توضیح داد. کلی کسانی که وارداتشون به گمرکات رسیده و موضوع وارداتشون، این خبر خیلی جالبه. ببینید یه سری آقازاده و فاضل آبزاده بودن که اینها یه سری اجناس رو وارد کردن، در کنار یه سری آدم‌های تاجر پولدار که همیشه با رانت و لابی اجناسشون رو وارد می‌کردن. پس دو قشرن که وارد می‌کنن. آدم عادی که نمیتونه وارد بکنه. اینا اومدن روی دولت فشار بدن آقا اجناس ما داره نمیدونم توی انبارها میمونه فلان اینها. الان اومدن توی 23 خبر پوششی دادن که آره بدون پرداخت تفاوت ارزی بعد مواد اولیه و تجهیزات تولید که عموما دست رانته، عموما دست آقازاده هاست، وارد بشه. و این یک خبر و یک رانت اصطلاحاً دستوری است. میگن رانت میکنیم، دستور میدیم آقا فلان چیز توی گمرک آزاد بشه و اینجوری پشت پرده شد. واقعا مطمئن باشید در روزهای آینده قیمت ها بعد از اینکه این تجهیزات وارد کشور بشن باز هم افزایش پیدا خواهد کرد. مطمئن باشید تو روزهای آینده. تجهیزات و ماشینالات تولید هست با اخذ گواهی از وزارتخانه تولیدی ذی‌ربط میتونن به گمرکات مراجعه کنن و نسبت به ترخیص کالاهاشون اقدام کنن. در مورد مواد اولیه ولی هیچ وقت نمیاد توضیح بده که این وارد کننده ها کیان، میگه فقط وارد بکنن. خب ملزومات مورد نیاز خط تولید و هم مواد اولیه ملزومات مورد نیاز اون تولید اون دسته از کالاهایی که محصول نهاییشون با ارز 4200 تومانی به بازار عرضه میشه و لیستشون جزو کالاهای گروهی که تحت کنترل دولت هست هم مجاز هستند که با دریافت گواهی از وزارتخانه ذی‌ربط به گمرکات مراجعه کنند و بدون پرداخت مالی تفاوت نسبت به ترخیص کالاشون اقدام کنند. یعنی مالی تفاوت رو نمیدن. پس طبیعتا وقتی اونها با ارز 4200 که الان شده 10000 تومان بخوان جنس وارد بکنن، بعد با ارز 4200 وارد بکنن. ولی چرا قیمت ها الان تو بازارهای تهران و شهرستان ها 10000 تومانه، با یورو 10000 تومانی محاسبه میشه؟ الان که داره وزیر میگه که خب نه با تفاوت قیمتی مالی تفاوت گرفته بشه. جالبه. خب وزیر جهاد کشاورزی هم میگه افزایش قیمت میوه و مرغ طبیعیه. طبیعیه دیگه، تو کشور رو حواس باید طبیعی بشه. دید سردرختی ها بخش عمدهش متأثر از سرمایی است که ما در اواخر فروردین ماه، 29 فروردین ماه داشتیم و میگه سرمازدگی میوه های سردرختی علت گرونه قسمتیشه. اما نگاه کنید، من یه خبر رو به شما نشون میدم که معمولا از این نوع دست خبرها زیاده. خبرگزاری ایسنا گفته که صادرات دلیل گرانی میوه‌های تابستونیه.
از قول رئیس اتحادیه خرده فروشان عراق هم گفته هیچ وقت نمیان بگن صادرات و وارداتی که داره اتفاق میفته اینها دلیل گرونی، میگن سرمازدگی. نمیان بگن که رانت در ورود موز که فک و فامیل آقای روحانی بودند دلیل گرونی میوه هاست. خب ببینیم خسارت سنگینی به باغداران ما و برای سردرختی ها پیش اومد. نمیاد بگی که ما مثلا بیمهشون کردیم ازشون حمایت کنیم. یه خسارت سنگینی اومد. شما برید به پای درد و دل این کسایی که توی باغ‌ها هستن بشینید متوجه میشید. مثلا سیب رو دیروز یکی از این خبرنگارهای بخش خبری صدا و سیما همون شبکه خبر اومد گفت آقا سیب کیلویی 1000 تومان از کشاورز گرفته میشه، انگور کیلو 1000 تومان گرفته میشه، اما همون انگور تو بازار آزاد 20000 تومنه. حمل و نقل و بسته‌بندی و پکیج و فروش مگه چند برابره؟ سوخت مگه چند برابر گرونتر شده؟ چرا باید یک میوه 20 برابر گرون بشه؟ هیچ وقت نه خبرنگار میاد این قضیه رو پوشش بده، نه آقای حجتی وزیر جهاد کشاورزی میاد میگه خب سرمازدگی علت گرونی بوده. به میگن ماسمالی لاکچری. و برآوردی هم که ما کردیم و تقدیم دولت کردیم اون زمان نزدیک 11000 میلیارد تومان خسارت بود. آره دیگه خسارت هم میگیرید و خدا میدونه که کی اینا میذاره تو جیبش. یعنی اینقدر میوه کمتر تولید میشه. پس از ما کمبود میوه به عنوان سردرختی رو داریم میهنن. بخشی از مسئله قیمت اونه. ما در ارتباط با بحث گوشت مرغ و اینها بخشی از افزایش قیمت ها هم طبیعی است. همش میگن طبیعیه. من نمیدونم این طبیعیت از کجا میاد. خب بخشیش چرا تو اروپا این چیز طبیعی نیست؟ خب باید باشه برخورد شد. سال گذشته این موقع ارزی که در اختیار ذرت قرار میگرفته 3250 بوده. امروز خب 4200 قرار میگیره. این 1000 تومان ارزش، همین ارز دولتی نسبت به ارز پارسال گرانتره. 1000 تومان گرونتر شده، اما مرغ 2 برابر شده. مرغ مثلا کیلویی 3-4 هزار تومان شده، کیلویی 8-9 هزار تومان. ببینید خبرگزاری با اقتصاد اومده گفته که دلیل گرانی مرغ، عضو اتحادیه مرغداران گوشتی کشور گفته به دلیل افزایش نرخ نهادهای دامی قیمت مرغ دستخوش تغییراتی شده و یکی از مباحثش افزایش نهادهای دامیه. پس شما به عنوان وزیر جهاد کشاورزی باید برید جلوی دلالا رو بگیرید که نهادهای دامی رو گرون نکنن. حالا اگه بگیم ارز باعث شده، خب ارزی که 1000 تومان رفته بالا نباید قیمت مرغ 3 برابر بکنه که. باز این ذرت تو بازار جهانی یه مقدار نسبت به سال گذشته افزایش پیدا کرده. خب وقتی که تبدیل به مرغ میشه طبیعی است که یه مقدار قیمت مرغ، هزینه تموم شده مرغ افزایش. ببینید یه چیزی در دولت هست به اسم سوبسید، یه چیزی در دولت هست به اسم یارانه. اینها رو به تولید کننده ها میدن که اون تولید کننده ها بتونن قیمت های جهانی رو متناسب با قیمت های داخلی بکنن. بهشون پرداخت میشه سوبسید یارانه. پس این سوبسید یارانه رو مشخص میشه با توجه به این مصاحبه پوششی که از شما گرفته شده، داده میشه به اسم دلال لابی گر که اونها میان این رانت و لابی و نمیدونم سوبسید و یارانه رو میگیرن، مرغ هم تولید نمیکنن، اون فقط این صحبتاش میمونه. خب پیدا کنه و عمدش اینه. اما از آفتاب داغ حیات دولت به ایرانی ها پرونده خاموشی ها بسته شد. برنامه‌ریزی هایی که شد و همکاری هایی که هموطنان عزیز داشتند در بخش های مختلف، هم بخش خانگی، هم صنعت، هم در بخش کشاورزی، در مورد چاهای کشاورزی، خوشبختانه ما از جمعه 19 مرداد ماه که امروز 5 روز از اون گذشته به اصطلاح خاموشی صفر داشتیم. در ولی ما تا جایی که خبر داریم هنوز این خاموشی داره اتفاق میفته. ولی خب داستانی هستش که کشور ما چرا به سمت تولید انرژی های پاک مثل انرژی خورشیدی که یکی از بزرگترین منابع انرژی خورشیدی رو در دنیا داریم، یا به سمت انرژی های بادی نمیره. میگه پرونده های خاموشی بسته شد به خاطر اینکه شما بی ارزید و وزیر شدید، به خاطر اینکه شما نمیاد از انرژی های پاک استفاده بکنید. در همین اروپا که طبعا خیلی از دوستان ویدیو ما رو در اروپا میبینن، انرژی های بادی، انرژی های خورشیدی حرف اول رو میزنه، توربین های بادی حرف اول رو میزنه. چرا در ایران این اتفاقات نمیافته؟ به خاطر اینکه شما حاضر نیستید این فعالیت رو انجام بدید. میگی من 4-5 سال وزیرم، این پروژه میخواد 10 سال ساختش طول بکشه، به من چه؟ میگی اوکی بذار حتی اگرم بخواید انجام بدید پشت پرده چه اتفاقی میفته؟ بودجهشو میگیرید اما انجام نمیدید. کشور
و با توجه پرونده به خاموشی ها بسته شده. کاهش اینم جالبه. دما امسال پروندهش بسته شده است و ما برنامه‌ریزی کردیم برای پیک سال 98. انشالله همین روزهای آتی برنامه رو به هیئت وزیران خواهیم آورد. از الان میخوام پلن بشینم برای خاموشی ها. شبکه ملی اطلاعات حلال مشکلات فضای مجازی. اینم جالبه دیگه. بالاخره با توجه به فشارهایی که ما در روزها و ماهای گذشته آوردیم مبنی بر اینکه آقا جلوی قمار رو بگیرید، تازه الان یادشون افتاد جلوی قمار رو بگیرن. حالا یه صحبتایی هم شده، خودشون جالبه، خودشون میگن بیورزه. اینقدر ما گفتیم تو مصاحبه مختلف که آقا پلیس فتح و سیستم های فضای مجازی ایران بیورزه است که خودشون دیگه به این قضیه اقرار کردن. دادستان کل کشور از رباخواری، قماربازی، کلاهبرداری و سرقت به عنوان جرایم مالی ربا، قماربازی، کلاهبرداری، سرقت، یعنی اینا 4 تا واژه‌ای که در فضای مجازی اتفاق میفته در ایران اسلامی. دستتون درد نکنه. در فضای مجازی نام بردم و گفت موضوع مهمتر در فضای مجازی بیدر و پیکر بودنشه. منتظری میگه با ما نمیدونم پس پلیس فتح داره چیکار میکنه اگه بیدر و پیکره. اینو من نمیگم، ما دادستانی داره میگه. وجود امکانات خوب نرم افزاری و سخت افزاری، عزم و اراده جدی برای ایجاد و راه اندازی شبکه ملی اطلاعات وجود نداره. دادستان کل به خبرنگاری هم که پرسید چرا فقط دلالان سکه و ارز به دستگاه قضا احضار شدن اما مسئولان رده بالا نه، اینطور جواب داد. این جالبه. ببینید تو روزهای گذشته خبر آقای سیف که گفتن که احضار شده و ما گفتیم که ایشون بازداشت شده بوده در رسانه پشت پرده، اومدن تکذیب کردن، گفتن نه آقای سیف بازداشت نشده و احضار نشده. گوش بدید. آقای محسنی اجری تو خبرگزاری تسنیم نزدیک به سپاه پاسداران 21 مرداد ما گفته که در مورد بازداشت پسر نخبخت گفته که سیف هنوز احضار نشده و ببینید در مورد بازداشت نخبخت و سایر مسائل گفته، اما در خصوص آقای سیف رئیس پیشین بانک مرکزی گفته که ایشون هنوز احضار نشده. و این نکته دیگه هم به شما بگم که ممنوع الخروج طبق اطلاعات محرمانه که به ما به دست آوردی و احتمال فرار ایشون از کشور هم بوده. حالا ببینیم چی میگه. احضار شدن یا از عوامل خود بانک هستن یا دلالان هستن. این افراد چرا ممنوع خروج نیستن، مثلا چرا احضار نشدن؟ ببینید همه چیز را که نباید در مرحله اول اعلام کرد که شما از کجا میدونید احضار نشدن؟ از کجا میدونید احضار نشدن؟ خب اینجا تا اینجا یعنی پشت پرده نشون میده که احضار شدن. یک شنبه آقای اجری گفتن احضار نشدن. حالا به هر حال ببینید گفته یک شنبه اجری گفتن که احضار نشده. رسیدگی به یک پرونده های پیچیده این چنین قطعا احتیاج به یک سری طی کردن مراحل رو داره و متناسب با پیشرفت کار هر مقام و مسئولی رو که نیاز باشه احضار میکنن، از رئیس کل، از مدیر، از معاون وزیر، حتی ممکنه لازم باشه از وزیر تحقیقاتی انجام میشه. پشت پرده دیدید حتی از وزیر هم ممکنه. این نشون میده که وزرا هم رانت داشتن. این واژه های کلیدی در انتشار اخبار. مرسی. من 23 دقیقه تقریبا شد، نزدیک 20 دقیقه من بعد برنامه ضبط می‌کردم. حتما ویدیوها رو لایک کنید، به اشتراک بذارید و کانال یوتیوب برنامه پشت پرده رو هم سابسکرایب کنید.